خذلان یک کلمه عربیه. تو لغت عرب ملاحظه کنید، خذلان یعنی کسی که میتونه یاری کنه و نکنه، یا قدری یاری میکنه اما میتونست بیشتر یاری کنه. خدایا تو یاریش نکن، تو کمکش نکن. وقت با قول آقایون علما این خذلان اینه معناش در لغت عربی. قضیه حقیقی است، قضیه خارجیه که نیست. اون لحظه کی به امام حسین ظلم کرده بود؟ لحظه ولادت امام حسین. این قصه میاد تا 60 سال بعد.